سلام، این دومین باری است که به شهر زیبای پاریس میروم، اما این بار سفرم به این شهر متفاوت تر است. قراره که صبحانه را در شهر زیبای پاریس زیر برج ایفل و نهار را در لوکزامبورگ و شام را در بروکسل نوش جان کنیم. مهمترین قسمت این چالش هم طولانی بودن مسیر راه هست. امیدوارم که بتونم از پس این چالش بر بیایم. حمید آقا، این چنل راهی قراره ما رو امروز کجا ببره؟ امروز با اجازهتون بچه‌ها میریم به سمت پاریس سن ژرمن. فیلم یادت میاد؟ ساعت چنده الان؟ اول یه ساعت ما بگو. ساعت چیه؟ 1 رو گذشته از 1. خب اینجا کجاست؟ لوکیشن ما روتردام هستیم، روتردام سنترال. از اینجا سفر آغاز میکنیم، میریم به سمت شهر زیبای پاریس. چه شب قهرمانیه؟ شب قهرمانی پاریس سن ژرمن بچه‌ها. امشب پادشاه مسی به قول گفتنی رکورد میزنه و پر افتخارترین بازیکن جهان میشه. یعنی خیلی یک شب دوست داشتنیه. من میخوام یک دوربین و این چیزا رو ردیف کنم با اجازهتون. نگاه کنید چه چیزا فور براید کنین، بادام، پسته و نمیدونم آب و به اندازه کافی. به اندازه 10 نفر در سفر تجهیزات چیدیم برای خودمون. از همه مهمتر قهوه دیگه. تقریبا همه چی آماده. کمپل منپل هم گرفتی، اگر در راه چیزی پیدا کردیم دیگه جای استراحت بچپونیم. خب با ما باشیم بچه‌ها. این کلیپ جذاب از دست ندین ها، خداییش حیف هست. می‌خوایم بریم پاریس، لوکزامبورگ، بلژیک. یک چالش دادم خودم، می‌خوایم که در این 3 کشور دیگه صبحانه، نهار، شام اینجا، یعنی در یک روز می‌خوایم 3 کشور رو بگردم و 3 وعده غذایی مختلف. حتما از دست ندین، خیلی جذاب است. همه چیز یه دونه از اون لیتس گو های معروف خودت هم بگو که بریم. لیتس گو. فاصله شهر روتردام تا پاریس، یعنی همون اولین مقصد ما، 458 کیلومتر است. حدوداً 4.5 ساعتی باید در راه باشیم. این قسمی که ما تخمین زدیم. ما تقریبا 272 کیلومتر آمدیم، تا بالا هم پاوزا نکردیم. جلوتر یگان پترول استیشن یک چیزی پیدا کردیم، یک توقف میگیریم دیگه. تقریبا 2 ساعت مونده دیگه. 2 ساعت مونده. انشالله که با قدرت بریم به سمت فرانسه. خب دوستان عزیز، همکنون آهو رسیدیم به خاک فرانسه که گفتم براتون و یک پاوزه قهوه دیگه. قهوه خانگی دستساز، ماشینی هم تو دیگه. خوب آورده بودیم که خسته کنیم، بسته خدا برسی. اگه نمیاردیم دیگه نداشتیم چیزی، جای همگی خالی. پاریس خیلی شهر زیباییه، بسیار یک جای شلوغ و با تاریخ پر از سرازنشی و گذشته درخشان. میلیون ها بازدید کننده از سراسر جهان برای بازدید از بافت های تاریخی شهر، رودخانه ها، برج ایفل، رستوران ها، مغازه ها، سرک ها، دیزنیلند و موزه های معروفش میآید. بالاخره بعد از چندین ساعت دریوری رسیدیم به شهر پاریس، اولین مقصد ما. کاوشگری خود را از میدان شارل دوگل شروع کردیم. خیلی زیبا بود، خصوصا اول صبح که به اینجا برسی و طلوع خورشید را به روی بام‌های پاریس تماشا کنیم. بونجور، صبح همگی بخیر. بالاخره بعد از 5 ساعت درایو رسیدیم در خیابان شانزلیزه. این بنایی هم که پشت سر میبینین بنای تاریخی پیروزی فرانسه است که به افتخار سربازات جور کردن. حالا از این گذشته ما میخواستیم طلوع خورشید همونطور قول داده بودم در روی برج ایفل ببینیم، ولی حیف ما میامد که از اینجا ترچی و اینجا ایستاد نشی. گفتیم خیره 2 کیلومتر است اون را میمانیم، ولی اینجا ایستاد میشیم و طلوع خورشید هم واقعا اینجا رنگش میبینید خیلی زیبا شده، خیلی دیدنی شده دیگه. اینجا چرخ میزنیم، بعد با هم میریم سمت برج ایفل که
دیگه حسابی گشنه‌ایم و یک صبحانه مشتی بزنیم. میدان شارل دو گل در جنوب خیابان شانزلیزه در مقابل میدان معروف کنکورد قرار دارد. این میدان 12 سرک را به همدیگه وصل میکنند، یعنی تمامی این سرک ها در طاق پیروزی به همدیگه میرسند. این بنای زیبایی که میبینین توسط ناپلیون برای بزرگداشت پیروزی های نظامیان خودش بنا شدن. در هر طرف این میدان بناها و مجسمه های مشهوری قرار داره که زیباترین قسمت این میدان سمتی که خیابان شانزلیزه در آنجا هست. خب این سرکی که پشت سر ما میبینیم به نام خیابان شانزلیزه معروف است و به خاطر کافه تراس ها و سالن های لوکسی که داره خیلی مشهور شده. خب شانزلیزه هم به معنای دشت الیزه، به خاطر نزدیک بودن به کاخ الیزه اینجا را شانزلیزه نامیدن. خب میریم حالا به سمت برج ایفل. دیگه همونجوری که قول داده بودم صبحانه را زیر برج ایفل باید بخوریم. لیتس گو. بدون شک یک از جاهایی که هر وقت به پاریس سفر میکنین و دوست دارین آن را ببینین برج ایفل است. پربازدیدترین بنای تاریخی جهان بیش از 7000 تن وزن داره. خب عزیزان بالاخره رسیدیم به برج ایفل. روخ میبینین لامصب چه زیبایی، چه عظمتی. بریم دیگه کم کم سراغ یک بریکفست عالی، اما یک صبحانه مشتی. برای که از زنگ زدن آهن جلوگیری شود، هر 7 سال یک بار به طور کامل رنگش میکنن و در هر نوبت بیش از 50 تن رنگ به کار گرفته میشه. جالب است که بدانید پل پونت نئوف در روی رودخانه سن بنا شده و با عنوان قدیمی ترین پل پاریس هم شناخته میشه و اولین پلی است که با سنگ فرش شده و قسمت پیاده رو از موتر رو جدا هست. در شهر پاریس نزدیک 9100 رستوران و کافه و 7500 نانوایی در فضای باز وجود دارد. Macarons framboise vanille, Yes. tarte citron meringuée, croissant, pain au chocolat, pain au raisin palmier. Ok? Bon appétit. Thank you. Thank you. خب دوستان همونطور که بهتون قول داده بودم یه هم از صبحانه فرانسوی در زیر برج ایفل. نام رستورانش هم از تور ایفل که جای همگی خواهید. بن آپتیتو. نه بن آپتیت فرانسوی شو همگی خواهید. خب دوستان همونطور که دیدین صبحانه رو هم زدیم مفصل دیگه حسابی چارت شدیم. بریم موزه لوور هم ببینیم دیگه، بعدش سمت لوکزامبورگ. یک پیشنهاد براتون دارم که اگر آمدین صبحانه خوردین بگیرین تیکاوی ببرین. خب اکسترا براتون چارج میکنه ولی خب ارزش داره که بشینین. ولی خب اگر زیاد گفته نمیخواین که اکسپنسی شوه تیکاوی کنین، یعنی داخل بخرین و ببرین، در داخلی نشینین. اگر اینجا کاخ لوور هست، جایی که قبلا پادشاهان فرانسه اینجا زندگی میکردن و حال شده به یک موزه کلان به نام موزه لوور. پربازدیدترین موزه در جهان است. راستی تابلوی مونالیزا هم همینجاست، یگان جایش قرار گذاشته، نمیفهم در کجاش، ولی یک روز حتما باید بیایم پاریس خوب صحیح بگردم. امروز خب چالش است، باید بریم پسانتر سمت لوکزامبورگ، ولی گفتم حتما ما باید قشنگ برای اینجا و برای برج ایفل خوب وقت بزنم که
عجله‌ای نباشه دیگه. خب صحیح هم تو گفتن تو دیگه. این موزه بالای 8 قرن قدامت داره و در قرن 12 ساخته شده و پربازدیدترین موزه روی کره زمین به حساب میاد. موزه لور با بیش از 380,000 قطعه اثر هنری در 80,000 متر مربع که مساحت آن به بزرگی 280 زمین تنیس هست، بزرگترین و معروفترین موزه جهان است. خب طبیعتا هر کسی که سفر میکنه یک دن از این یادگاری ها میبرن و ما هم چون که سفر ما صبحانه ای بود هم که تمام صبحانه هایی که خوردیم اینجا دیگه میره انتخاب کردم یادگاری از پاریس. قشنگه نه؟ خب دوستان به سلامتی شهر زیبای پاریس به مقصد لوکزامبورگ ترک میکنیم. متاسفانه نتونستیم زیاد بمانیم ولی خب پلان ما همینطوری برنامه‌ریزی شده بود از قبل و ای که 3 ساعت و 40 دقیقه بودن در راستیم دیگه با قدرت و با انرژی بریم تا آخر با ما باشیم. ما از ساعت 1 دیروز یعنی دیشب از بلند راه افتادیم، پاریس هم چکر زدیم، بعد ازم به خدمتتون صبحانه زیر برج ایفل هم که خوردیم، موزه چی بود اسمش؟ لوور هم رفتیم، بعد شانزلیزه هم گشتیم، به کوب آمدیم سمت لوکزامبورگ. تقریبا 4 ساعت و خورده راه بود با یک وقفه خیلی کوچولو. هم یک سرا آمدیم، درب و داغون هستیم دیگه، حالا شرمنده دیگه چیز نیست. چند تا ردبول تا الان خوردیم؟ 10 تایی خورده باشم. چند تا لیوان قهوه خوردیم؟ همون 10 تا قهوه 10 تا ردبول دیگه فکر شو دیگه. درب و داغون 10 دقیقه 6 دقیقه دیگه میرسیم لوکزامبورگ. البته رسیدیم ولی خب دنبال یک جایی هستیم که بریم پارکینگی پیدا کنیم، سنتروم رو ببینیم، بعد دیگه یک شامی یک چیزی نهاری بزنیم که دیگه یکم روشن بشه. پس با ما باشین تا آخر ولاگ، از دست ندینا. Let's go! Let's go! و اما کشور لوکزامبورگ. کشور لوکزامبورگ دومین کشور ثروتمند جهان است و این کشور بالاترین سطح حداقل دستمزد در بین کشورهای عضو اتحادیه اروپا را دارد و همینطور لوکزامبورگ یکی از امن‌ترین کشورهای جهان هم حساب می شود. در تمام لوکزامبورگ فقط شما 1300 تا پلیس میبینید و فقط 2 تا زندان در تمام این کشور وجود دارد و نصف کشور لوکزامبورگ هم خارجی ها هستند که از 170 ملیت مختلف به اینجا آمدن برای کار و زندگی. خب عزیزان، همونطور که براتون قول داده بودم رسیدیم به لوکزامبورگ با مسافت طولانی دیگه، تقریبا 4-4.5 ساعت در راه بودیم و دیگه ناهار خدا گرفتیم، سفارش هم دادیم. نامش نمیفهم، نامش خیلی یک نام دراز است ولی واقعا غذای لوکزامبورگی از بوی و قشنگ رنگ و همش معلومه. دیگه جای تا خالی ما حسابی گرسنه‌ایم و بریم توی کار نزا دیگه. تمام مساحت این کشور جمع کنین 2586 کیلومتر مربع است که در بین کشورهای عضو اتحادیه اروپا هم جزو کم جمعیت ترین کشورها محسوب میشه. دوستان هم از سوغات لوکزامبورگ با فرانسه یک ستش کردم، همرنگ و گفتنی همه شما نگشتیم ولی در کل قشنگ است، خوشم آمد.
یک یادگاری بمونه دیگه. لوکزامبورگ یکی از مراکز مهم مالی و تجاری جهان است و بهشت مالیاتی هم شناخته می شود. به خاطر همین خیلی از شرکت ها و سرمایه گذارها دوست داره که شرکت خود را در این کشور به ثبت برسانند. ردبول شماره 47 هم آقا صورت پف کرده، خسته، پررو داریم میریم سمت بلژیک دیگه. شامرم بزنیم و دیگه بریم سمت خانه. بعد مسیرم طولانی، حدودا یک 2 ساعتی فکر کنم تا بروکسل راه باشه یا 3 ساعت نمیدونم. اینجا هایدش کردیم که نفهمیم چقدر راه، ولی خدایش روز خیلی خوبی بود، جاتون خالی دیگه. پیشنهاد میکنم از این چالش ها انجام ندین، اگر هم دادین 2 تاش بس، ولی اگر خواستین انجام بدین واقعا مثلا یک پاوزه بگیرین، 1 روزه نباشه 2 روزه باشه بهتره به نظر. بعد ما که لذت بردیم، دوستای خوبی داشتیم، همسفرهای خوبی بودن، باحال، آقا بگو بخند دیگه، اصلا احساس خستگی نکردیم. ولی خب در کل مسیر رو یکم طولانیه، آدم طبیعتا میخورده چیز میشه، روحی خسته میشه، ولی خیلی خوش گذشت. ادامه ولاگ داشته باشیم، ما بریم به سمت پتری. Let's go. خب دوستان، بعد از 2.5 ساعت درایو رسیدیم بالاخره در شهر زیبای بروکسل. 2.5 ساعت درایو کردیم، خودش خیلی خسته کن بود، ولی خستگی ما با دیدن این جذابیت و این زیبایی شهر کلا از یاد ما رفت. و یک چیزی براتون بگم که چالش خیلی خسته کن بود، خیلی خطرناک هم شاید باشه برای بعضیا، ولی ارزش داره یک بار امتحان کنین دیگه. بریم فعلا یک شام بخوریم که دیگه چالش تکمیل شه و همین دیگه. مثلا ما عاشق از این وافلای بلژیکی هستم، زیاد دربارش چیز کردم، دیدم و خواندم و شنیدم. دفعه بعد که آمدم حتما باید از اینجا یک امتحان کنم. فعلا میخوایم جا بذارم برای شام بلژیکی که جا داشته باشم، اگه این رو بخورم دیگه سیر میشم، ولی دفعه بعد هم آمدم حتما این امتحان میکنم، ولی نمیفهم که کی میم، ولی حتما میم. دوستان این رستورانتی که میبینین یک از دوستان برام پیشنهاد کردن، حالا دقیقاً غذاش نمیفهم چه رقم است، ولی خیلی تعریف میکرد. با هم بریم ببینیم که چی برای خوردن دارن. Let's go. خب دوستان، این کاربونات هست، قیافه فسنجان داره ولی گوشت گاو است، و این هم موسل. حالا دقیقاً نمی‌دونم حلزون میگه چی میگه، این یک چیز غذای دریایی است که خیلی معروف است در بلژیک. و این هم ولوو از چیکن است، چیکن و مشروم و سالاد. و این هم چیپس های معروف بلژیکی، یک غذای ننپز با دستپخت شف مشهور بلژیک. دمت گرم کسی که برای ما ریکومند دادی و رستوران جای همگی خالی. بریم بخوریم دیگه بچه‌ها، جای همگی خالی. چه چیزی شده بچه‌ها، جای همگی خالی. و این هم یک اسپاگتی خیلی خوشمزه دیگه، اینم امتحان کنیم ببینیم چه جوریه. 4 تا غذا با ذائقه‌های مختلف، گوشت، مرغ، ماهی و اسپاگتی. جای همگی خالی. ما غذاهای خود را که دوستای خود شیر میکنیم و از غذاهای خود به دوستای خود نمیتیم. خب شام هم که خوردیم، جایتان خالی، واقعا خیلی خوشمزه بود دیگه.
خیلی خسته شدیم بچه‌ها. چالش همه به پایان رسید. 3 کشور و 3 وعده غذایی مختلف در 3 پایتخت دیگه. یعنی خیلی چالش سنگینی بود. براتون پیشنهاد نمیکنم، ولی اگر مثلا به مدت زمان طولانی تر اگه انجام بدید خیلی بهتر است، ولی واقعا خسته شدیم دیگه. بریم که در آن میفتیم. چه شما میبینید اصلا باز نمیشه. واقعا دوستان من عاشق بلژیک شدم. دمی چند دقیقه یا چند ساعتی که بودم، براتون قول میدم حتما یک ولاگ از بروکسل هم بگیرم، یا یه هفته آینده یا ماه آینده یا سال آینده، ولی حتما براتون قول میدم که یک ولاگ از بروکسل میگیرم. مطمئن باشین که به قول خود ادا میکنم و یک ولاگ قشنگ از این شهر زیبا براتون خواهیم گرفت. پس مثل همیشه لایک و سابسکرایب یادتان نره، کامنت هم برای ما بذارین و در آخر هم قدر سلامتیتون رو بدونید و بیشتر سفر کنین. خدا نگهدار.